آقا من بازمونده گردان امام حسین، لشکر امام حسینم. فرمانده گروهانم تو الفجر 2 رو ارتفاعات حاج عمران پیران شهر. حسین بهش گفت که برهانی تا تاریک هوا میتونی تپه رو نگه داری؟ آقا جان رجز کن. گفت به همت قسم، به غیرت قسم، به شرافتم قسم، تا زنده ام نمیگذارم دشمن بیاد بالا. آقا جان من مال نسلیم که عباس علی قادری 19 سالش بود وقتی بهش گفتیم که عباس باید بریم عقب، آقا جان یه چش نداشت، یه دستم نداشت، دستش تیر یا ترکش تو بازوش برده بود، کلاش تو دستش بود، تلو میرفت. گفتیم عباس یه قایق بیشتر نمونده، همه دارن میرن عقب، تو هم اگه سوار این قایق نشی میمونی اینجا برای همیشه. آقا جون سوار نشو. گفتیم عباس نیست میمونه، داغت به دل ننت میمونه ها. آقا جون فقط یه جمله گفت یه چش دیگه دارم، یه دستی دیگه هم دارم، میتونم وایسم. آقا جان سال 63 92 ما خودمون استخوناش عقب آوردیم. آقا به حرمت اونا از زبون بچه‌های گردان خودمون دارم میگم، از طرف اون نسلی میگم که من کنار خیه کلم که براشون روایتگری میکنم. تو سرباز ما حساب کنید، خدا وکیل قربونتون میریم آقا جان. آقا نجاتی دارم میام فداتون بشی. تو سرباز ما حساب کنید آقا. دوردون کردم. ایوالله.